این خیلی قانون قشنگیه، هرس کردن. خیلی کار حساسیه. هم باید تایمینگش رعایت بشه، دقیقاً چه زمانی من باید هرس بکنم. از دست دادن خیلی چیزها حتی براش تلاش کردید و به عنوان یک دستاورد میدونید با ارزشمندتر از داشتن اون چیزهاست. این خیلی جمله ارزشمندی بوده، ولی الان میبینم یک عده‌ای هستند چون شاخه 30 سال رفته دیگه هرس کردنش خیلی سخت شد. چون شاخه خیلی بزرگ شده دیگه نمیتونه به این راحتی هرس کنه، اگرم بکنه آسیبش زیاده. خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض میکنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. بنا به رسم هر هفته یک ویدیو در باب طبیعت با هم دیگه میآموزیم با پرسنل نازنین مجموعه آموزشی روز. این هفته موضوع بسیار بسیار زیبا و مهمه، امیدوارم لذت ببرید و کیف بکنید. تمام این فصول این بحث های بسیار زیبا پیرامون افزایش دانش و شناخت و آگاهی و تسلط ما نسبت به قوانین طبیعت که در زندگی زیبامون جاری و ساریه و ما به عنوان اشرف مخلوقات با شناخت نسبت به این قوانین پذیرشمون بالاتر میره، در نتیجه زندگی رو زیباتر تو هم با آرامش و احساس خوشبختی بیشتری تجربه خواهیم کرد. این فصل مربوط میشه به قانون بسیار زیبایی به نام هرس کردن. این قانون توی طبیعت وجود داره. ما زمانی که فصلش میشه، وقتش میشه، برای اینکه بستر رشد یک گیاه، رشد یک درخت رو مهیا بکنیم که رشدش سریعتر بشه، باید هرسش بکنیم. این کار رو توی اتوبان ها انجام میدیم، توی باغچه ها انجام میدیم، توی در واقع فضاهای سبز انجام میدیم و هممون میبینیم در طول سال که یک بار یا 2 بار یا گاهن 3 بار یا 4 بار هرس میکنیم و میبینیم شهرداری محترم کشور عزیزمون، شهر عزیزمون این کار رو انجام میدیم. این خیلی قانون قشنگیه، هرس کردن. خیلی کار حساسیه. هم باید تایمینگش رعایت بشه، دقیقاً چه زمانی من باید هرس بکنم. چون زمانی که یک گل داره رشد پیدا میکنه لزوماً زمان مناسبی برای هرس کردنش نیست. کسی میدونه اینجا دقیقاً چه زمانی برای یک گل یا یک درخت مناسبه که هرسش بکنن؟ آفرین. چرا زمستون هرس میکنن؟ آفرین. یعنی کسی تو بهار تو اوج رشد نمیاد هرس بکنه. یه رشد خیلی خوبی رو یه درخت، یه گیاه تجربه میکنه، یه تابستان، یه تلاش خیلی خوب، یه سختی زیاد، تمام نیازهاش برآورده میشه، محصولش رو میده، بارور میشه، خدمتش رو به بشریت انجام میده، بعد میره تو حالت استراحت. اونجا میاد چیکار میکنه؟ هرس میکنه. ما از تایمی که باغبانهای نازنینمون و کسانی که علم طبیعت دارن تایمی که انتخاب میکنن جهت هرس کردن چی رو میآموزیم در خصوص انسان؟ یعنی من به عنوان یک انسان از این قضیه چه درسی میگیرم؟ ما هر سال توی اتوبانا، توی خیابونا، توی باغات وقتی رد میشیم هرس کردن رو میبینیم. یکی اینکه تا حالا دقت کرده بودید به این موضوع یا خیر؟ اگه دقت نکردید که خیلی طبیعیه. اگه دقت نکردیم خیلی طبیعیه. اگه دقت کردیم بدیهیه. حالا من به عنوان یک انسان کی باید هرس بکنم خودم رو؟ زمانی که یه کار رو شروع کردم، یه شاخه جدید اومده، یه کار رو شروع کردم، رشدش دادم، به نتیجه رسوندمش
و الان یه تایمی رو گذاشتم جهت ارزیابیش. تمام مشکل انسان ها این قسمت. بعد تشخیص میدم این راه جدید، این شاخه جدید، این برگ جدید رو شاخه جدید، میوه جدید رو شاخه جدید آن طوری که انتظار داشتم نبوده، در نتیجه میام هرسش میکنم. یعنی چی؟ یعنی علیرضا که افتخار داریم تازه به جمع ما پیوسته، یک شاخه جدیدی در زندگیش رو باز کرده. این پسر این 1 2 3 4 این پسر گل 16 ساله ما برای اولین بار در زندگیش تصمیم گرفته کار بکنه. ما اینجا داریم کودک آزاری میکنیم. این بچه تصمیم گرفته کار بکنه، یک شاخه به زندگی چی شده؟ اضافه شده. حالا تازه ابتدای اینه که این شاخه رو بزرگش بکنه. باید چی کار بکنه؟ باید این شاخه رو رشدش بده، برگ بده، گل بده، میوه بده، توی تایم مناسبی بیست ارزیابی بکنه. این شرکت خوبی هست برای من یا نه؟ این کار خوبی هست برای من یا نه؟ این ساقه بر حسب این شاخه بر حسب ساقه اصلی من شاخه درستی هست؟ میتونه آینده انقدر قوی بشه که یکی از شاخه های خیلی خوب من باشه؟ آیا این شاخه همسو با ساقه اصلی بدنه من داره رشد پیدا میکنه یا نه دقیقاً مخالف اون داره رشد پیدا میکنه؟ پس هرس کردن خیلی مهمه که ابتدا باید رشد صورت بگیره، زمان بذاریم، ماحصلش رو ببینیم، بعد ببینیم که همسو با شاخه با اون تنه اصلی من بوده یا نه. معمولا کدوما رو هرس میکنن؟ اونایی که خیلی داره از تنه فاصله میگیره، مخصوصا اونایی که داره غلط میزنه. پس هرس کردن خیلی مربوط میشه به تنه اصلیتونا. حالا این یه بحث فلسفی خیلی گسترده است، اینجا نمیخوام بازش کنم چون خیلی خود هرس کردن مهمه، ولی به همین بسنده میکنم که هرس کردن خیلی به تنه اصلی ارتباط داره. اگر علیرضا تنه اصلیش موفقیت در علوم مالی باشه، شاخه جدیدی که کار کردن در مجموعه آموزشی روز در تیم تحلیل داره صورت میگیره، قطعا یکی از شاخه هاییه که نباید هرس بشه. اما علیرضا میاد اینجا چون داره میاد محل کار و برمیگرده منزلش، از طریق مترو میره میاد، با یک دوستی آشنا میشه، گپ میزنن، صحبت میکنن، با یک فردی آشنا میشه. این فردی که باش آشنا میشه دقیقاً مخالف علیرضا اعتقاد داره، میگه نه درس خوندن فایده داره، نه مدرک گرفتن فایده داره، نه شرکت کار کردن فایده داره، نه یادگیری فایده داره، بیا بریم بازار کار کنیم. علیرضا میگه بذار بعد از ظهر برم پیشش بازار کار بکنیم ببینیم چطوره. دوباره یه شاخه دیگه براش به وجود اومده، میره اونجا ادبیات رو میبینه متفاوته، ریسک پذیری رو میبینه متفاوته، تصمیمات رو میبینه متفاوته، جهانبینی افراد رو میبینه متفاوته. وقتی یه برهه 3 ماهه 4 ماهه، یه ددلاین زمانی که زمانش خیلی مشکل تشخیصش، به احساس کرده تلاششو کرده به نتیجه قابل توجه رسیده، الان میتونه تصمیم میگیره هرس کنه یا نه. میبینه نه این شاخه با ساقه اصلیش همسو نیست، این شاخه داره میکشونتش پایین، پس میاد این رو هرس میکنه. میگه من خیلی خوشحال شدم از آشنایی با شما، دفعه دیگه مترو دیدمت لطفا سلامم نکن چون میخوام حمله بکنم، چون معنی سلام به معنای تسلیمه، بنابراین مواظب سلامت جسمت باش، من تو رو هرست کردم دیگه این کار انجام. اینجا یه نکته خیلی مهمی وجود داره. ما میریم چیکار میکنیم؟ یه رشته تحصیلی رو انتخاب میکنیم، 2 سال میخونیم، میگیم حیفه بذار 2 سال دیگه هم بخونیم لیسانس رو بگیریم، در صورتی که تو قانون طبیعت این حیف نیست. ادامه دادن شما در رشته تحصیلی که علاقه ندارید و صراحتاً زمانی رسیده که تایم معقولی گذشته، دانش و اشراف و آگاهیتون زیاد شده و میتونید تشخیص بدید علاقه دارید یا نه، و صراحتاً و قاطعاً به این نتیجه رسیدید که این رشته مورد علاقتون نیست، باید هرسش کنید. اما اگر آگاهی و دانش و تسلطتون به اون مرحله نرسیده که تشخیص بدید علاقه دارید یا نه، هرس کردن اشتباهه، باید ادامه بدید.
من با یک فردی 2 سال دوستم، میگم بابا حیف 2 سال دوستی کردیم، بذار بادم ادامه بدیم. هرس باید بکنم، ممکنه باید هرسش بکنم، ممکنه این شاخه دوستی من با تنه اصلی من نخونه. من 2 سال یک ماشین رو دارم، 2 سال یک محل کارم رو پیدا کردم دارم کار میکنم، باید اگه لازمه باید هرسش بکنم. هر شاخه ای از من که رشد پیدا میکنه همسو با تنه من نیست، باید هرسش کنم. دوستانتون توی برهه‌ای میتونن به عنوان شاخه‌های جدید زندگیتون باشن و بسیار هم لذت بخش باشن، ولی چون تنه شما تنه بزرگتری شده، تنه شما تغییر کرده، اون خاصه اصلی شما تو زندگی تغییر کرده، برای همین اشرف مخلوقاتیم. درخت ثابته، ما ثابت نیستیم. بنابراین الان وقتشه که ما دوستامون رو هرس کنیم. پس چند وقت یک بار که طبیعت به ما میگه حداقل سال یک بار ما باید بشینیم تمام کارهایی که انجام میدیم رو مرور کنیم، بنویسیم و هرس کردن رو شروع بکنیم. من تا امروز فوتبال رو به عنوان یک حرفه ورزشی انتخاب میکردم، از امروز به بعد هرسش میکنم، شاخه جدیدی رو رشد میدم به نام ورزش شنا. من تا امروز با این آدم ها دوست بودم، از این به بعد همشون رو هرس میکنم، میرم سراغ یک تیپ آدم های دیگه. من تا به امروز این رشته و این کار و این حرفه و پیشه رو انجام میدادم، از امروز به بعد این کار نمیکنم. حالا قشنگترش رو ببین، تا امروز عادت های بدی داشتم، الان دارم رو عادت های بدم کار میکنم، اینا رو هرسش میکنم، عادت های خوب رو جایگزین میکنم. اگر وقت نذارید برای هرس کردنتون، تو طبیعت رشد اون درخت کند میشه، رشد شما هم کند میشه. پس از دست دادن نترسید. از دست دادن خیلی چیزها حتی براش تلاش کردید و به عنوان یک دستاورد میدونید، با ارزشمندتر از داشتن اون چیزهاست. این خیلی جمله ارزشمندی بوده. این که من یه چیزی رو به دست آوردم، یه شاخه‌ای رشد پیدا کرده، دلیل نمیشه که یه دستاورد عجیب و غریبیه و همیشه باید حفظش کنم. اگر من قطعش بکنم و دیگه نداشته باشمش، خودش یه دستاورد بزرگیه. من نیم ساعت پیش یکی از دستاوردهایی که داشتم رو کلاً قطع کردم. از نداشتنش دیدم منفعت بیشتری میبرم تا از داشتنش و من هرس کردم و سبک شدم. خیلی از رفیقامو هرس کردم و از نداشتنشون خوشحالترم تا اینکه الان میداشتمشون. خیلی از کتاب‌هایی که میخوندم رو دیگه نمیخونمشون. این که من 50 صفحه‌شو خوندم، حیف 30 صفحه دیگه مونده نیست، این کتاب رو دیگه ادامه نمیدم. من میخوام هرس بکنم. من تا امروز یه سری فکرهای منفی میکردم دائم، از امروز به بعد دیگه نمیخوام اون فکرها رو بکنم. افکارم رو میخوام هرس بکنم. دیگه به این موضوعات نمیخوام فکر کنم، دیگه به این آدم ها نمیخوام فکر کنم. دیگه دغدغه ذهنیم فقط لباس و کیف و کفش و اینا نشده. الان دغدغه ذهنیم دیگه چیزای مهمتر شده. در سر عقل باید بی کلاهی عار نیست. پس هرس کردن رو تو تمام زمینه‌های زندگیم و جالبه، چقدر قشنگه وقتی درخت‌ها رو هرس میکنن، اون چوبا رو چیکار میکنن؟ میریزن دور یا باز استفاده میکنن؟ نه، آفرین، استفاده برای چیز دیگری میکنن. یعنی این شاخه‌ای که تا به امروز مفید بوده، از امروز به بعد برای من مفید نیست، برای شخص دیگه میتونه مفید باشه. این کتاب اگه تا به امروز برای من مفید بوده دیگه نیست، ممکنه برای فرد دیگری مفید باشه. این عینک اگه تا امروز برای من مفید بوده دیگه از امروز بعد برای من مفید نیست، ولی میتونه برای کسی دیگری مفید باشه. پس ما در بحث هرس کردن یک کار خیلی زیبایی میتونیم انجام بدیم به نام چی؟ بخشیدن. من میام کمد لباسم رو بررسی میکنم، چند تا لباس دیگه اصلا سایز من نیست، بی خود رفتم هرس دادم خریدم، اصلا دیگه نیاز دارم، نمیتونم دیگه، اصلا نمیتونم بپوشمش. اینا رو برمیدارم هرسشون میکنم، چند تاشون رو برمیدارم میبخشم، دیوار مهربانی میبخشم.
من تا به امروز کفش زیاد داشتم، از این کفشا دیگه نمیخوام بپوشم، کفشامو میام هرس میکنم. پس یکی از کارهای قشنگی که باید انجام بدید چیه؟ محیط زندگیتون رو پالایش بکنید. این یعنی اینکه برید بکنید تا به نفع برسید. این یعنی اینکه برید مرتب بکنید، اتاقتون رو مرتب کنید، محل کارتون رو مرتب کنید، ماشینتون رو مرتب کنید. هر از چندگاهی یک سری وسایل و چیزهایی که جمع کردید رو ببخشید، بذارید خودتون رو سبک کنید. بخشیدن سبک میکنه آدم رو. افکارتون رو سبک کنید. اگر با توجه به اطلاعاتمون تا این لحظه اون هرس کردن رو انجام بدیم و حالا یک بازه‌ای بگذره، مثلا تو ارتباطمون با آدم‌ها به این نتیجه برسیم که خب اون هرسه اشتباه بوده، خب نتیجهش چی میشه؟ یعنی ممکنه خودمون میخواستیم یک کاری بر اصلاح زندگی انجام بدیم اما نتیجه خیلی بدتر شده. آفرین. الان من اگه یه درخت رو اشتباه هرس کنم چی میشه؟ جلو رشدش رو میگیرم دیگه. جلو رشدش رو گرفتم و دیگه هم نمیتونم درستش کنم. میدونی چرا؟ چون جبر زندگی. اشتباه هرس کردم، دیگه هم تو اون زمینه تکرار نمیشه و چون گذشته از جبر زندگی تموم شد و رفت. اولش عرض کردم هرس کردن خیلی باید با احتیاط انجام بشه، هم زمانش هم میزانش. شما الان یه شاخه رو دیدی، شاخه باید هرس بشه، ولی بعضی وقتا دقت کردید از کل شاخه رو نمیزنن، از وسط هرس میکنن. میگه این تا اینجاش خوب بوده، از اینجا به بعدش زیادی بوده، اینجا قطعش میکنه. شما اگه بیای از ریشه کلا اون شاخه رو هرس بکنید دیگه اون شاخه در نمیاد. یه شاخه دیگری کنارش، اطرافش، مشابهش، نزدیکش میتونه در بیاد، ولی اون دیگه در نمیاد. هرس کردن خیلی کار حساسیه. حالا در خصوص انسانا علیرضا سوال داره. در خصوص انسانا من میتونم برم بگم معذرت میخوام، ولی اینکه بتونم اون انسان قبلی رو با اون شرایط قبلی ایجاد بکنم تقریبا محاله، چون اصل زندگی میگه که جبر. این دیگه باید bebinید رشد شخصیتی اون شخص به چه صورته. حالا من یه سوال دارم از شما. اگر ما پیوند بزنیم، هی چسب بزنیم، هی پیوند بزنیم، بعد از یه مدتی که گرفته چسب رو باز بکنیم، دیدید اون ساقه رو دیدید تابلو پیوند زدن؟ اصلا مثل اون شاخه اولیه نمیشه. اینم همونه سعید. جای ببین همینو گفتم، جای پیوند دیگه تغییر نمیکنه. همینو گفتم. پذیرا میشوی آیا؟ میگه بله، ولی دیگه این رابطه اون رابطه نمیشه. ببین حالا جالبه، محصولش هم دیگه اون محصول نیست. خیلی حرفا سنگینه ها. ما اینجا شدیم آموزش فلسفه ها، اینجا یه مکتب خونه شده داره فکر تولید میکنه. اون محصول دیگه اون محصول نمیشه، اون برگ دیگه اون برگ نمیشه، اون گل دیگه اون گل نمیشه. و وقتی یه درخت رو خیلی پیوند بزنی اصلا زشت میشه، اصلا دیگه نمیتونی نگاش بکنی. پس کار با پیوند حل نمیشه. اتفاقا به نظر من پذیرشش قشنگتره و رشدش تو سایر شاخه ها خیلی قشنگتره. جان دکتر، پیرو صحبت بچه ها، حالا من فکر میکنم که کلا زندگی، حالا طبیعت هم همین شکلیه دیگه، بازی از دست دادن و به دست آوردنه. یعنی اینکه ممکنه چیزی که به دست میاد حالا توی اون زمینه مثل اون شاخه بهتری بشه و رشد بهتری بکنه، ممکنه است نه، به قول شما اشتباه هرس شده باشه، ولی اینکه بپذیریش و اینکه سعی کنی که حالا اون شاخه جدید و درست بتونی پرورش بدی، به نظرم وظیفه انسان اینه. حالا اینکه بخواد قصه بخوری که چرا سری قبل این اتفاق نیفتاد، چرا این شاخه رو هرس کردم، موندن تو همون گذشته است که نمیذاره شاخه‌های دیگه علنا رشد کنه. و یه چیز دیگه دکتر که شما فرمودین، یه مزیت هرس کردن از نظر دید شخصی من اینه که وقتی یه سری شاخه رو هرس میکنی، حالا برای انسان این شکلیه که انرژی و زمان برای رسیدن به شاخه های دیگه برات فراهم میشه. آفرین. یعنی اینم میتونه یکی از مزیتاش باشه. دقیقاً.
ببین یا یه شاخه بیخود بوده کل شاخه رو هرس میکنی میره، یا یه شاخه درست بوده نصفشو تا یه جاییشو هرس میکنی دوباره مسیر بهتری میری. اینجا یه نکته‌ای وجود داره، هر وقت تو هر زمینه‌ای، تو هر کاری، تو هر چیزی یه مقدار جلو رفتید یه مقدار صبر کنید. یه کتاب قشنگی از 7 عادت مردمان موثر میگه آقا شما دائم داری با اره درخت رو میبری، یکی از عادت‌هایی که مردمان موثر دارن اینه که صبر میکنن، اره رو تیز میکنن. میگه اینکه شما دائم بخوای ببری تا اینکه یه برهه‌ای وایسی اره رو تیز بکنی دوباره ببری، سرعت تو حالت دوم بهتر از اوله. اینم همینه، شما اگر داشتی که یک زمینه زندگیت رو بهش میپرداختی، یه تایمی که گذشت صبر کن ببین نیاز به هرس داره یا نه. احتمال خیلی زیاد داره، چون احتمال اینکه ما یه جای اصلا کل مسیر درسته ولی داریم خرابش میکنیم، جلو خودمون رو بگیریم دوباره با یه رویه جدید وارد شیم. من دارم تو دوستی افراط میکنم دیگه، زیادی دارم نزدیک میشم، این یه مقدار فاصله بگیرم، یه هرس بکنم، دوباره با اون مایندست قبلیم بیام رعایت بکنم فاصله رو. ویدئوی حریم بود، داشتم زیادی وارد حریم می شدم، داشتم سرعت رعایت کردن حریم رو داشتم نقض می کردم. من الان خودم هرس می کنم، یه مقدار فاصله می گیرم، دوباره با یه فاصله منطقی دوستی رو ادامه میدم. من داشتم افراط میکردم تو سرمایه گذاری، یه مقدار وایسم بعد دوباره سرمایه گذاری رو با همون 60% درآمدم انجام بدم، 80-90% دارم افراط میکنم. من توی مطالعه کتابم داشتم افراط میکردم، یه مقدار کمتر بکنم مطالعه‌مو، دوباره همون هفته‌ای 3 تا کتاب کافیه. بنابراین جلوی خودم رو یه جا میگیرم، وامیستم، هیچ کاری نمیکنم، دفعه دیگه دوباره با فکر ادامه میدم، در خصوص رفتارهای خودم با خودم، در خصوص رفتارهای خودم با دیگران، با همکارانم، با مدیریتم، با خانواده‌ام، با وسایل نقلیم، در خصوص همه چیز. اگر شاخه درستی باشه، کار درستی باشه، شما باز باید یه برهه‌ای صبر کنید، یه مقدار هرس کنید، دوباره ادامه بدید. این بستر رشد رو مهیا میکنه. اما نکته مهم سهیل، تا از دست ندی به دست نمیاری، اگر از دست بدی بیشتر به دست میاری. اگر از دست دادنت مفید باشه که تو هم با بخشندگی باشه ببخشی، نه تنها بیشتر به دست میاری بلکه یکی از قوانین بسیار مهم رو پایه و بسترش رو میچینی. این قانون خیلی مهم رو بهش میرسیم. همون قانونی بود که امروز میخواستم راجبش صحبت کنم و گفتم با توجه به محفلی که درست کردید، نورپردازی که کردید، امروز راجب این قانون صحبت نمی کنم. این بخششی که اینجا یاد میگیرید این کمکتون میکنه تو اون قانون طبیعت راحت‌تر پذیرا بشوید. آیا جا به نظر من مهمترین شاخصه و مؤلفه هرس کردن و شاید بهترین درسی که میتونه به ما بده اینه که تو هرس کردن نگاهمون به درونه، به داشته هامونه. یعنی شما اگه میخواین یه درختی رو هرس بکنید، نگاه میکنید که چه شاخه هایی داره. اگه آدم میخواد خودش رو هرس بکنه، اول میاد درون خودش و خودش رو میبینه و میبینه تو چه شرایطی هست، چه چیزایی رو داره و چه حالا شرایطی براش وجود داره. یعنی بیشتر به اون داشته هاش نگاه میکنه تا نداشته هاش، چیزی که ما تو این دنیای امروزی واقعا خیلی درگیرشیم. هممون داریم به نداشته هامون نگاه میکنیم و فراموش میکنیم داشته هامونو. به نظر مهمترین نکتهش تو هرس کردن اینه. و یه جمله هم هست میگه ترس از شکست دقیقاً خود شکسته. یعنی که بترسیم از این که هرس بکنیم که نکنه اشتباه کرده باشیم، قطعاً هرسش نمی کنیم و به صحبت‌های سهیل همون باعث میشه انرژی و زمان اونم گرفته بشه و مانع رشدمون بشه. و نکته مهمتر که حالا تو صحبت‌های شما و بچه‌ها هم بود، به نظرم هرس کردن یه درس بزرگ دیگه که به ما میده توی حوزه پذیرشه. ما چه هرس بکنیم و موفق باشیم، چه هرس بکنیم و حالا با بررسی اشتباه کرده باشیم،
اولین کاری که باید بکنیم پذیرفتنه. باید بپذیریم و بعد حالا باز دوره به داشته هامون نگاه کنیم و دوباره هرس بکنیم و دوباره حرکت بکنیم. و اینکه علی رضا جالبه بهت بگم، مصداق عملیشو بخوام بهت بگم، مثال برات بزنم، تو نسخه مالی برای اکثر بچه‌ها اینو میگیم. عزیزان دل ما میان میگه آقا من 1 میلیارد تومان پول دارم، نیاز به سود سالانش دارم، میخوام بذارم بانک سود سالانه بگیرم، با سودش سرمایه گذاری بکنم، مقداری هم برای امرار معاشم نیاز دارم. این در پی اینه که اصل دارایی رو از دست نده. یعنی خیلی از افراد هستن که اصل دارایی رو از دست نمیخوان بدن و از محل سودش میخوان چیزی رو به دست بیارن. یعنی یک سری از افراد هستن تو دنیای مالی فرضشون رو این گذاشتن که کسی که تو دنیای مالی و سرمایه گذاری و از نظر اقتصادی موفقه هیچی از دست نمیده. کاملا فرض غلطیه. حالا من چه توصیه میکنم؟ دقیقا مطابق طبیعت. ببین میگم از این 1 میلیارد چقدر پول تو سال نیاز داری؟ میگه 200 میلیون. میگم 200 میلیونشو بردار، ببین دارم هرسش میکنم، 800 میلیونشو بیا برو یه قطعه زمین بگیر تو شمال بذار 1 سال 2 سال بمونه. 800 میلیونشو بیا طلا بخر بذار 1 سال 2 سال بمونه. 800 میلیونشو بیا سهام بخر اگه دانش و آگاهی تجربه مهارت داری. 800 میلیونشو 1 سال بیا برای خودت فرصت بگیر، روی دارایی نگه دار، رشدش از اون سود سپرده بانکی بالاتره، تورم رو هج میکنه، قدرت خریدش میمونه. بعد بیا چیکار کن تو اون 1 سالی که تنفس داشتی، حالا خودتو به مرحله‌ای برسون که بی‌نیاز از اون بشی. ببین پس دارم هرسش میکنم، ولی برای خیلی هاشون عملی کردن این قضیه خیلی سخت. جانم محمد. در رابطه با اشتباه هرس کردن، من تصورم اینه که اصلا اشتباه هرس کردنی وجود نداره. کلیتش همینه که فقط هرس بکن. یعنی اون فاصله گرفتنه انگار مهمه. چون ببین اصلا ما که نمیدونیم اون اگر که میرفت به کجا میرفت، ما هرسش کردیم قطعش کردیم رفت دیگه. اون رابطه، اگه رابطه در نظر بگیریم، اگه سرمایه گذاری در هر چی بگیریم، ممکنه سرمایه گذاری رو بشه رصدش کرد، ولی رابطه رو که نمیشه فهمید چی میشد تش. یا مثلا اگه توی یه جای کار میکنی نمیشه بفهمید تش دقیقا چه اتفاقی میفته. محمد یکی از چیزایی که من همیشه آرزو میکنم خداوند به هر کسی عنایت بکنه این هستش که سریع بفهمه چه چیزی رو نمیخواد. هر چی سریعتر انسان بفهمه چه چیزی رو نمیخواد خیلی خوشبخت‌تر و موفق‌تره. در صورتی که افراد فکر میکنن اون چیزی که میخواستن و بهش رسیدن و الان فهمیدن اشتباه خواستن یه چیز بده، در صورتی که برای من یه چیز خیلی خوب بوده. من تو سن 24 سالگیم دوست داشتم مدیر مالی بشم، شدم. 26 سالگی 25 سالگی فهمیدم اشتباه میخواستم و خیلی خوشحال شدم. چون اگه 56 سالگی میفهمیدم خیلی بدتر بود، چون اون موقع شاخه مدیر مالی من خیلی بزرگتر بود. حالا هرس کردن دیگه نمیشد، اگرم میخواستم بکنم سخت‌تر میشد. ولی من بعد از 2 سال شاخه مدیر مالی شدنم رو خیلی راحت هرس کردم. ولی الان میبینم یک عده‌ای هستند چون شاخه 30 سال رفته دیگه هرس کردنش خیلی سخت شده، چون شاخه خیلی بزرگ شده دیگه نمیتونه به این راحتی هرس کنه، اگرم بکنه آسیبش زیاده. و این بحث فرمایش شما باز با طبیعت نمیخونه. مسائل رو باید با عقل نفهمیم، باید با طبیعت بفهمیم. من اگر بفهمم توی این لحظه این رشته، این شرکت، این کار، این آدم اشتباه بوده، هر لحظه که بفهمم باید کلاً هرسش بکنم. این ورزش، این کتاب، این رشته، این آدم، این استاد، این الگو، هر لحظه این ماشین، این لایف استایل هرس باید بکنه دیگه. بعد بعضی وقتا انسان میدونه باید هرس کنه، نمیتونه هرس کنه. اینجاش دردناکه. میدونه اگه هرس کنه بستر رشدش مهیا میشه، ولی نمیتونه هرس کنه. چون شما اکثرا اینجا جوانید، چون تجربه زندگی تو مسائل خیلی تلخ رو خدا رو شکر نداشتید و انشالله نخواهید داشت، به اونجا هنوز نرسیدید که تو زندگی به جایی برسید که میدونید باید هرس کنید، باید هرس کنید، ولی نمی کنید و میسوزید و میسازید. خیلی وقتا جبر زندگی هم
نمیشه باهاش جنگید. چرا؟ چون منی که تنه این درختم یه سری شاخه هم جبر زندگیه. ببین نمیتونی که شما جبرای زندگیتون رو نمیتونید هرس بکنید. اگرم بکنید آسیب جدی به تنه وارد میکنید. بنابراین خیلی وقتا میتوانید هرس کنید و نمی کنید و با علم اینکه میتوانید و نمی کنید زندگی میکنید و قسمتی از زندگیتون هم به اون اختصاص میدید. حالا باید چیکار بکنید؟ حالا باید بیشتر انرژی رو سایر شاخه ها بذاری، چون اون شاخه رو که نمیتونی قطع کنی که. اون شاخه رشد معمولیشو میکنه، سایر شاخه ها رشد دوست داشتنی خودت رو میکنه. ولی اینکه یک انسان رو واقعا نمیدونی محمد، ولی لحظه ای که هر چی زودتر بفهمی بهتره. پس من رفتم با یکی آشنا شدم، به سلامتی میخوام ازدواج کنم، خیلی هم دوستش داشتم، قرار ازدواج هفته بعد بوده، پدر مادرم هم قرار گذاشتم، مهری هم خدا رو شکر به توافق نسبی رسیدیم، اگه سر جلسه با صلوات و اینا عوض نشه خیالمون راحته. یهو متوجه میشم که اوضاع خیلی خیته. اتفاقا باید خوشحال بشم که همون شب به هم زدم. شکست عشقی خوردی، ناراحتی کردی، گریه و زاری کردی، اینا فرایند طبیعی هرس کردنه، چون از دست دادی. جرای زندگی رو می‌پذیری از رشد شخصیت و پختگی مونه؟ بله، نه از رشد شخصیتیه، از رشد شخصیتیه. شاید یک باغبون، کسی که استاد تو هرس کردن، یکی این که یه چیز جالب به شما بگم، ما همین الان یه سری باغبون داریم، یه سری آدم داریم که تو علم هرس کردن فوق‌العاده‌ان، اما تو زندگیشون تا حالا نه هرس کردن نه فهمیدن این کار رو تو زندگیشون انجام بدن. این تیکش رو استوری کنید، ریلز بکنید، لایو بذارید و پستش کنید. ما یه سری باغبون داریم، یه سری استاد هرس کردن درخت داریم که این کار رو 35 سال انجام داده، استاده، ولی همین کار رو تو زندگیش انجام نداده. حالا جالب بهتون بگم، ما حسابدار 50 ساله داریم که تا حالا بالای 500 بار گزارش مالی برای شرکت‌ها تهیه کرده، یه بار برای خودش تهیه نکرده. این یه ضرب المثل قدیمی داره، میگن چی؟ ای جانم اون ته مجلس بگه، همه با هم. کوزه‌گر از کوزه شکست مهد کودک روز. بنابراین این ضرب المثل بی خودی نیست، این ضرب المثل بی خودی نیست، یه کاری رو با فکر انجام بدید. اما سوال چی بود؟ آها آفرین. من میخوام هرس بکنم دیگه، یه سری شاخه ها رو شاخه اصلی میدونم. چرا؟ چون محمد جان بر حسب هرس کردن کوتاهی کرده، یه سری شاخه ها شده شاخه اصلیش. یعنی چی؟ یعنی با یک آدمی که نباید دوستی کرده، انقدر وقت نذاشته، انقدر خلوت نکرده، انقدر بررسی نکرده که این خیلی دیگه بزرگ شده، یه شاخه زندگی عمرش شده. الان دیگه بخواد هرس بکنه نمیتونه هرس کنه، چون آسیب بخوره. بنابراین تا یه جایی میتونه هرس کنه، بقیه‌شو باید چی بشه؟ پذیرا بشه. آیا ولی جنبندی بحث اینه که همین امشب یه تایم میذارید برای خودتون، فکر میکنید و مینویسید. ببینید تاکید میکنم به نوشتن، چون اکثر ماها تمرکزمون کمه، با نوشتن تمرکز برمیگرده. همه وسایل ارتباطی رو قطع میکنید، برای خودتون ارزش قائل میشید مینویسید. تمام چیزهایی که دارید رو مینویسید. علیرضا حرف قشنگی زد، ما باید داشته هامون رو هرس کنیم. داشته هاتون رو تو تمام زمینه ها مینویسید. افکارتون، منزلتون، اتاقتون، اون کمد لباستون، وسایلتون، متعلقات مادی که تا به امروز جمع کردید، همه چی رو مینویسید. بستر رشد رو مهیا کنید و ببخشید. تا زمانی که سبک نشدید ادامه بدید و هرچی سنتون کمتر باشه این کار رو بیشتر انجام بدید، ماهرتر میشید. این خیلی حرف سنگینی بود. یعنی الان علیرضا هرچی هرس بکنه موفق تره.
اگر از فردا صبح تصمیم بگیره اینجا نیاد و مجموعه آموزشی روزا هرس بکنه، این کمتر باخت داده تا اینکه 20 سال دیگه بفهمه من باید هرس میکردم 20 سال پیش. و هر چی مجموعه آموزشی روز رو هرس کنه، بره دوباره جای دیگه هرس کنه، ممکنه اشتباه هرس بکنه، ولی چون سنش کمه هنوز تنه خیلی بزرگی نشده، شاخه هم شاخه بزرگی نمیشه شاخه بزرگتر از تنه بشه. این اصل قشنگیه ها، شاخه نمیتونه بزرگتر از تنه بشه. اینایی که میان ازدواج میکنن میگه تو حالا باید همه زندگیت من باشم، تو میخوای یه شاخه بشی بزرگتر از تنه. ببین چی کار میکنی آخه با آدم. ولی چون تنه هنوز خیلی بزرگ نشده، شاخه هم قرار نیست خیلی بزرگ بشه، پس اشتباه بکنه ایراد نره، به جاش تو هرس کردن استاد میشه. و این یک مهارت بسیار بسیار ارزشمندی که هر انسانی باید تو زندگی داشته باشه. پس از دست میدهیم و بیشتر به دست میاریم، میبخشیم و به خدا میگیم خدایا حواست باشه بخشیدیم و بیشترش رو لطفاً حواست باشه به ما لطف کنی، این قانونی که تو طبیعت هست رو برای ما استثناء قائل نشی. براتون بهترینا رو آرزو میکنم، زیر سایه پروردگار مهربان خوشحال و خندان و شاد باشید. دوستای سمی، عادتهای منفی، افکار اشتباه، وسایل بیخودی، همه رو هرس بکنید، سبک میشید، بستر رشدتون مهیا میشه. با خدا باشید و پادشاهی کنید. عزیزمید.